ما دو عامل در اینجا داریم. یک، عامل میدانی، باید با عامل میدانی به شدت و قاطعیت برخورد بشه که عبرت باشه، و دوم برخورد قاطع بشد با عقبه فکری اینها، چه عقبه نزدیک مثل جریان خبیث صهیونیستی مکی و چه عقبه دور مثل جریان ملعون خبیث صهیونیستی. اگر با عقبه های فکری برخورد نشد، برخورد در میدان هیچ فایده ای نخواهد داشت. ما مصر بر برخورد قاطعی، ما مطالبه میکنیم، مسئولین هم باید محکم مطالبه کنند، برخورد کنند. مسئولین امنیتی، اطلاعاتی، نظامی، انتظامی، ما انتظار داریم. مطالبه مردمه، مطالبه این مردم برخورد قاطع، صریح بدون ملاحظات سیاسی و امثال اینها، هم با اونهایی که در میدان مزاحمت ایجاد کردند برای نظام و هم با اتاق فکرها که اونها مهمترند، کسانی که منفعلانه با اتاق